ما توی این پایان‌نامه انجام دادیم محاسبه آنتروپی سیاه‌چاله‌ها با جوابای نظری ریسمانه که با وقت زیاد و شرایطی زیادی که می‌تونش گفتی انجام دادن این کار انجام دادیم در صفحه اصل مطلب رسیده مقدمه از سیاه‌چاله‌ها در جزئیات ها و اینکه چرا ما اینا رو نظری ریسمان داریم بررسی می‌کنیم مطرح می‌کنیم و بعدش هم یک روش رو به دست آوردن آنتروپی به نام فرمالیسم تابع آنتروپی معرفی می‌کنیم و با استفاده از این فرمالیسم میایم آنتروپی بخش سیاه‌چاله‌ها رو توی تئوری‌های مختلف اربدیسما مثل هتراتی، تایپ 2A و تایپ 2B به دست میاریم. مثلا رو نوشتم و در انتها هم یک سیاه‌چاله دیلاتون تو 4 بود با استفاده از هم فرمالیسم آنتروپیش اینجا حساب سیاه‌چاله‌ها از پیش‌بینی‌های تئوری گرانش انیشتین بودن. ناحیه از فضا زمان هستن که میدان گرانشی داخلشون خیلی قویه، حتی نور هم نمیتونه ازشون فرار کنه. اما تو سطح کلاسی ما یه سری تشابهی بین ترمودینامیکی که بلدیم و قوانینی که حاکم بر فیزیک سیاه‌چاله‌هاست می‌دیم. توی ترمودینامیک یه سری قوانینی مثل قانون سوم و اول دوم ترمودینامیک برقرار می‌کنیم. دقیقاً می‌تونیم همین قوانین رو با یه تشابهاتی که در ابتدا نشون میدیم که کاملاً یه چیز ریاضی هستش با فیزیک سیاه‌چاله‌ها برقرار می‌کنیم. تو قانون سوم می‌بینیم که سیستمی که در حال تعادل ترمودینامیکی هست دما در سراسر این حجم این سامان ترمودینامیکی اون ثابته. از اون منظر توی سیاه‌چاله‌ها نشون میدن گرانش سطح در افق سیاه‌چاله‌ها یه مقدار ثابتی هست. و همینطور طبق قانون اول ترمودینامیک می‌دونیم که یک رابطه‌ای بین اختلاف انرژی، تغییرات انرژی و تغییرات آنتروپی و حجم یک سامان ترمودینامیکی وجود داره. همین رو میتونیم یک قانون شبیه همین رو در سیاه‌چاله‌ها بین تغییرات پایای تغییرات جرم یک سیاه‌چاله پایا و تغییرات مساحت افق و همچنین اندازه حرکت زاویه‌ای برقرار کنیم. این کار دیترمینی گرانش سطح اینم که تغییرات مساحت افقمونه، اینم اندازه سرعت زاویه‌ای، اینم اندازه حرکت زاویه‌ای افق سیاه‌چاله هستش. و همینجور طبق قانون دوم ترمودینامیک می‌دونیم که آنتروپی کل سیستممون هیچگاه کم نمیشه. همین رو می‌تونیم شبیه همین رو در فیزیک سیاه‌چاله‌ها نشون بدیم که مجموع مساحت‌های افق سیاه‌چاله هیچگاه کم نمیشه. با توجه به این قوانینی که اینجا داریم می‌تونیم همین مثلا کاوری 8 دلتا آر شما با تی دی اس تشابهش رو نگاه کنید و همین جمله دوم رو با این جمله با تشابه این دو تا نتیجه می‌گیریم که اس ما یعنی آنتروپی بلک‌هول‌ها با مساحت سطحشون باید با یه ضریب تناسبی که الان نمی‌دونیم چی هستش تا الان در ارتباط باشه. همینجور گرانش سطح هم با دمای سیاه‌چاله. ولی همونجوری که می‌دونیم سیاه‌چاله‌ها توی در سطح کلاسی می‌دونیم که سیاه‌چاله‌ها تابش ندارن. در نتیجه دمایی که دارن دماشون باید صفر باشه، اون تابش ندارن. و نتیجه این محاسباتی که ما اینجا با تشابهی که اینجا نشون دادیم جز یک شباهت ریاضی چیز دیگه‌ای توش نیستش، فیزیکی توش نیست. اما هاوکینگ با در نظر گرفتن اثرات کوانتومی تولید ذره نشون داد که سیاه‌چاله‌ها مثل یه دونه تیپی شبیه تیپ جسم سیاه دارن و دماشون هستش موجب کاوری دوپی، یعنی اون ثابت تناسب اینجا پیدا کرد. در نتیجه اون قوانینی که ما توی اسلاید قبل نشون دادیم توشون یه واقعیت فیزیکی پیدا می‌کنیم تو در ریاضی. و با توجه به این کاری که هاوکینگ انجام داد و این تشابهاتی که ما توی اسلاید قبل گفتیم نتیجه می‌گیریم که اون ثابت آنتروپی هم می‌تونیم به دست بیاریم. ثابتی که اسم متناسب با اون هم به دست می‌اریم که تحت عنوان آنتروپی ویتگنشتاین هاوکینگ مطرح میشه. پس این آنتروپی در سطح در نسبیت عام بدون در نظر گرفتن هیچ سطح گرانش کوانتومی به دست نمی‌تونیم آنتروپی سیاه‌چاله‌هایی که توی نسبیت عام هستن به این شکل ثابت کنیم. اما توی تابش کوانتومی که تابش سیاه‌چاله‌ای که آقای هاوکینگ نشون داد هیچ اطلاعاتی داخل درون سیاه‌چاله ما نداشتیم و نمی‌دونستیم این سیاه‌چاله‌ای که تابش می‌کنه و تبخیر میشه و از بین میره چه بلای سر اطلاعات داخلش میره، اطلاعات داخلش چی شد.
و اینکه نمی‌دونیم درجات آزادی که داخل سیاه‌چاله‌ها هستن چی هستن، همون درجات آزادی که آنتروپی رو بهمون میدن و چجوری میتونیم اونها رو بشماریم. این مسائل تا این دو تا مسئله باعث شد که دانشمندان نظریه ریسمان علاقه‌مند بشن به کار کردن سیاه‌چاله‌ها توی استرینگ تئوری. در حقیقت استرینگ تئوری میاد یک دید میکروسکوپی نگاه میکنه به این ویژگی‌های ترمودینامیکی سیاه‌چاله‌ها رو از دیدگاه میکروسکوپیکی بیان میکنه و توصیف میکنه و این توی توصیفی که نظریه ریسمان ارائه میده از جواب‌های نظریه ریسمان که شامل دیبرین‌ها هستن استفاده میکنه. در حقیقت سیاه‌چاله‌ها رو توی نظریه ریسمان میتونیم با قشره‌ها و دیغشه‌های مختلفی درست کنیم. یعنی جواب‌های سیاه‌چاله‌های مختلفی در استرینگ تئوری وجود دارن که با ج تکانی زاویه‌ایشون و باری که حمل می‌کنن یه در حقیقت آسیدی بین هم میشه بیان میشه. نظریه ریسمان علاوه بر اینکه میاد آنتروپی رو با روش خودش ارائه میده، اینجا میگیم یک تاییدی هم میکنه در اوردر اول برای آنتروپی که نشان هاوکینگ میتونیم دستات گرانش کوانتومی رو توی نظریه ریسمان واسه لاگرانژیش هم در نظر بگیریم و جواب اونم به دست بیاریم. از طریق واقعا توی آنتروپی که نشان هاوکینگ بدونیش مون تاثیر گرانشی رو میتونیم آنتروپی رو حساب کنیم. و دو تا دانشمند به نام استروینگر و وفا یه مقاله‌ای دادن و اومدن یه تعدادی از دیبرین‌های شکل معین از دیبرین‌ها رو کنار هم قرار دادن و یه سری بار که این دیبرین‌ها بار هم حمل می‌کردن. اومدن آنتروپی رو حساب کردن. از طرفی اومدن آنتروپی یک سیاه‌چاله‌ای که دقیقاً همون بارهای اون شکل معین از دیبرین‌هایی که کنار هم قرار داده بودن رو حساب کردن و دیدن این دو تا آنتروپی یکیه. همین تابش هاوکینگ هم تونستن از دل هر دوتاشون استخراج کنن به اندازه برابری. یه چیزی از تابش هاوکینگ واسه هر دوتا به دست آوردن. این مقاله بود، این کاری بود که این دو تا انجام دادن و شروعی بود واسه کار سیاه‌چاله‌ها به دست آوردن آنتروپی سیاه‌چاله‌ها در نظریه ریسمان. اما فرمالیستی به نام فرمالیست تابع آنتروپی سن رو برای محاسبه آنتروپی در نظریه ریسمان توسط سن در آشوبسن دانشمند هندی در سال 2005 معرفی شد. این فرمالیسم اولش واسه این نوع خاص سیاه‌چاله‌های باردار فریم که هندسه نزدیک افقشون به شکل ADS2 در اسکو بود مطرح شد و بعدش هم نشون دادن که حالا جدا از چاربود و هر بعد دیبودی هم باشیم اگر هندسه نزدیک افقش این شکلی باشه ما میتونیم این فرمالیست رو به کار ببریم و بعدا هم همین جلوتر نشون میدیم نشون دادن دانشمندان نظریه ریسمان که توی سیاه‌چاله‌های نافرین هم این فرمالیست جواب میده. پس در حقیقت ما فرمالیسم سن رو تا اینجا البته واسه این کاری که توی مثالی که بعد از این زد با در گرفتن یک لاگرانژیان خیلی ساده نشون میدیم ولی در حقیقت میدونیم که فرمالیسم سن با نظر گرفتن تاثیرات گرانش کوانتومی نیست جواب آنتروپی رو بهمون میده. همونجوری که ما نمیتونستیم از طریق آنتروپی به نشان هاوکینگ به دست بیاریم بدون در نظر گرفتن تاثیر کوانتومی نیست. اما این فرمالیسم سیاه‌چاله با یک مثال می‌خوایم شروع کنیم فرمالیسم رو ببینیم چیه. یه سیاه‌چاله کاملا متقارن کروی رو در نظر می‌گیریم که هندسه نزدیک افقش اینه. این ADS2 مونه، اینم کره S2 مونه. V1 و V2 ثابتایی هستش که وارد تئوری شده و این شکلی پشت اینا نشسته. و این سیاه‌چاله ما یه دونه میدان پیمانه‌ای الکتریکی و یه دونه میدان مغناطیسی داره. اینم که اسکالر ما هستش. در اینجا مشتقات کوآرک مشتقات هموردهای میدانهای اسکالر FS و میدانهای پیمانه‌ای F میو و همینجور تانسور ریمانمون برابر با صفر واسه این هندسه این نظریه. واسه لاگرانژی خیلی ساده داریم کار می‌کنیم و می‌خوایم نشون بدیم که از طریق فرمالیسم تابع آنتروپی می‌تونیم آنتروپی رو به دست بیاریم. اون ERPI هم متناسب با PI متناسب با بارهای الکتریکی هم بعدا می‌گیم که چجوری معرفی میشه توی یه تابعی رو تحت عنوان تابع F معرفی می‌کنیم که از انتگرال چگالی لاگرانژی روی مختصرهای افق ما به دست میشه. اگر بیام اینو چیز کنیم فرینش کنیم اکسترنالش کنیم این شکل نسبت به این ثابت‌ها میتونیم میدان معادلات میدان متریک و اسکالر رو برای این حل به دست بیاریم. ثابت‌های این انتگرالی که استاد قبلشون داریم در واقع به عنوان بارهای الکتریکی و مغناطیسی سیاه‌چاله تعریف میشن. QI بار الکتریکی مونه که مساوی با همین مشتق این تابعی که معرفی کردیم نسبت به شدت میدان‌های الکتریکی و
و پی آی هم اونجا گفتیم تحت عنوان بار مغناطیسی تعبیر میشه، همونی که توی تتا پی بود. یه فرمولی داریم به نام فرمول وات. آقای وات اومد توی چیز برای به دست آوردن آنتروپی یک فرمولی رو ارائه داد. حالا چرا ما از این فرمول نمیایم استفاده نمی‌کنیم و آنتروپی رو به دست نمیاریم؟ بخاطر این فرمول همونجوری که می‌بینید توش ضرایب متریک نیازه. حالا شکل ساده شده این فرمول برای این حل این شکلیه و به دست آوردن معادلات حرکت از طریق ورزش و حل مدل دست آوردن متریک همیشه کار راحتی نیستش. واسه همین ما نمیتونیم از این فرمول همه جا استفاده کنیم. و این دلیلی بود که مثلا دانشمندان مثل سن اومدن یه روش‌های دیگه دادن که آنتروپی رو به دست بیاریم. شکل ساده شده این فرمول در اینجا این شکلیه. حالا یه تابع فلاندایی رو معرفی می‌کنیم. این تابع فلاندا میگه همون تابع